خب خواهر جان، من دیگه برم وگرنه دیرم میشه. حواست باش، اصلا نگران خرج و مخارجم نباش. برادر ممنونم ازت. ای بابا، خواهر که نباید از برادرش تشکر کنه عزیزم. این وظیفه منه. بله. سلام علیکم. علیکم سلام. شما؟ بفرمایین. عمو جان وسیم هستم. وسیم جان، حالت چطوره؟ راستش شمارت رو گوشیم سیو نداشتم، برای همین بود که نشناختم. حالت چطوره؟ عمو جان من یک کپی از شناسنامه سنم لازم دارم، برای تکمیل مدارکش لازمه. بسیار خوب. میخوای پاسپورت رو درست کنی؟ آره؟ بله، پاسپورتش بعد از عروسیمون آماده میشه. در کنارش هم برای آمریکا عقد رو باید به انگلیسی برگزار کنیم. برای پروسه جمع‌آوری مدارک فقط یک کپی از شناسنامه سنم لازم دارم که بتونم برای مهاجرتش اقدام کنم. چون زمانم خیلی محدوده، میخوام مدارکش به موقع آماده باشه عمو جان. بسیار خوب. من شناسنامه سنم رو ازش میگیرم و بهت خبر میدم که بیای ببریش پسر جان. باشه، ممنونم. خواهش میکنم عمو جان. خدا نگهدار. زنده باشین عمو جان، خیلی ممنون. خدا نگهدار. وسیم چی میگفت؟ یه کپی از شناسنامه سنم لازم داره و یه سری مدارک دیگه. خب پس به سنم زنگ بزنیم. باشه میزنم، ولی اون یه باری که زنگ زدم جواب نداد. سلام عمو جون. سلام دخترم، حالت چطوره؟ خوبی؟ بگو ببینم کجایی؟ عمو جان باید درباره یه مسئله مهم باهاتون حرف بزنم. بعداً به حرفات گوش میدم، اما الان به هم بگو که شناسنامت کجاست سنم جان؟ شناسنامم؟ آره دخترم، وسیم زنگ زد، دنبال مدارک شناسایی بود، برای یه کار مهم بهشون احتیاج داره. برای چه کاری عمو جان؟ باید مدارکتو داشته باشه که بتونه با خودش تو رو ببره آمریکا دیگه دختر گل. عمو جان من شناسنامه‌مو گم کردم. چی؟ گم شدی؟ آخه چجوری؟ نمیدونم، احتمالاً از کیفم افتاده باشه بیرون. دخترم این واقعا رفتار غیر مسئولانه‌ایه. چرا زودتر به هم نگفته بودی؟ شما که قبلا از من نپرسیده بودی. درسته. بعداً باهات تماس میگیرم عزیزم. باشه. چاره دیگه ای نداشتم. چی شد برادر جان؟ شناسنامه‌اش رو گم کرده و تازه الان داره به من میگه. ولی به من چیزی درباره گم شدن شناسنامه‌اش نگفت. فقط 6 روز به عروسی مونده و سنم میگه که شناسنامه‌اش رو گم کرد. این واقعا اعصاب خورد کنه. الان داریم به کی زنگ میزنیم؟ یاسر. صدای تلفنش میاد، این یعنی گوشیشو با خودش نبرده. چرا همه اینقدر بی‌مسئولیتن آخه؟ مهمه که به موقع شناسنامه سنم رو جفت و جور کنیم. خیلی مهمه. فقط 6 روز به عروسی مونده کوثر جان. برادر جان اگه زود اقدام کنیم شاید بتونیم قبل از عقد شناسنامه‌شو بگیریم. آره، اما کی میخواد سنم رو ببره اداره گذرنامه ها؟ یاسر که خونه نیست، امجد که سر کاره، منم که باید برم، تو هم که کار داری. خب کی میمونه که بخواد ببرتش؟ برادر من زنگ میزنم سعید بیاد ببرتش. آره راست میگی. بله بابا. کجایی پسرم؟ بابا یه سر اومدم بیرون کارهای شرکت رو انجام بدم. پسرم همین الان برو سنمو بردار و ببر اداره گذرنامه که برای شناسنامه‌اش اقدام کنین. باشه؟ الان؟ این وقت صبح؟ آره همین الان. یه زنگ به سنم بزن ببین کجاست، باهاش هماهنگ کن، ورش دار ببرش اداره گذرنامه و کارا رو انجام بده.
بله چشم، هرچی شما بگید. خیلی خوب، کار تموم شد، یه خبر به من بده. چشم، خداحافظ. چی شد؟ بذار برسیم رستوران بهت میگم.